مترو که سوار شدی، یکی از دوستان میگه موقع پیاده شدن از مترو شما باید شنای قورباغه بلد باشی ولی خفه میشی. خیلی فرق میکنه. حریم ها در جاهای مختلف متفاوته. مثلا شما تو پارک وقتی روی صندلی پارک میشینی، حریم انسان ها حدود 2 متر حتی بیشتره. مثلا اگه اون ور صندلی پارک شما یکی بشینه چپ چپ بهش نگاه میکنی منظوری داره جون این همه صندلی پارک به این بزرگی. حریم بیشتر. تو پیاده رو 1 متر. از 1 متر کسی نزدیکتر به تو راه بره تو پیاده رو با خود میگه این یک کلک تو کارش هست. در مترو حریم در حلق همدیگه هست. هیچ اشکالی نداره. میگفت تو الکی رو LCD گوشیت بزن که یا روزی بهش باز 200 نفر نگاه میکنه. همه سرشون تو گوشی تو. عکسای خانوادگی میگفتم گفت داشتم نگاه میکردم. بغل دستی گفتم اون قبلیه رو من خوب ندیدم. که یک مادر 20 سال زحمت میکشه پسر بچه‌شو میکنه یه مرد و بعد از اون یه دختر در عرض 20 دقیقه خلش میکنه. غریبه. دقت کردین این پسر دبیرستانیا تو خیابون دارن میرن تا یه دختر ببینه همدیگه رو شروع میکنن زدن. چه کاریه؟ چه فرقی از کجا گرفتی؟ همدیگه رو شروع کنن زدن. افتخار من دست بزنید خوش میاد. خیلیاتون هم دارین میخندین در حالی که لبخند همیشه قشنگ نیست، مخصوصا زمانی که سبزی روی دندونات گیر کرده یا پوست تخمه یا پوست گوجه. یه صحنه زننده عجیبم داریم. فرزاد حسنی میگه من صابون خریدم رفتم همون خودم کف کردم صابون کف نکرد. جنس چینی درجه 3 چه قوقایی میکنه. تنها جنس چینی که در اعلا بودن شک نیست دیوار چینه که بعد از 3 سال هنوز خراب نشده. سال هاست اعلا بودن جنس چینه. بله خواستگاری ها موضوع شده داستانش. از کجا بگم بدبختی یکی دوتا نیست. میگفت ما 1 بار در زندگی بدبختی رو بوسیدیم گذاشتیم کنار، حالا دیگه ول نمیکنه همش میگه بوس بده. دیگه بدون آهنگ هم دست میزنی میشه من لجبازی. چون صحبت از محسن یگانه و محسن چاوشی شد، تفاوتی در کار محسن چاوشی نسبت به خواننده های دیگه از هم جنس صدا که صدای خراشیده و خسته است و یکی از آهنگ های محسن چاوشی در سالهای اخیر که من گوش کردم برای اولین بار خیلی باعثش خانم من چیزی نگفتم میخوندی به شوهرش نگاه میکنه به من میخوند. خب خوب بود این شکلی بود بهش میخوند. یکی از آهنگ‌های محسن چاوشی رو گوش میکردم چند سال قبل. به محضی که آهنگ پلی شد من اول فکر کردم راز بقا قرار پخش بشه. شگفتی اینجاست چون صدای طبیعت شروع شد، طوفان و رعد و برق.